جمع‌آوری جادوگران شهر کابل. خطرناکترین جادوگران شهر کابل. صراط الذين صراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان الله صل على معذرت غواړم د الله نه توبه کوم او چې دا توبه مې خدای قبول کړي. نو دینه معلومیږي چې حتماً د دې په عوض کې یا د دې لپاره یو کار کیږي او تعویض ورته کیږي. این جادوگران چگونه دستگیر شدند؟ سرنوشت این جادوگران چی خواهد شد؟ هیچ کسی به خانه نمیاد. ضمانت دوازده میباشی جا نمیباشی. بیا کسی غرض نداره. بیا وزارت امر بالمعروف و نهی عن منکر دستور داده است تا از فعالیت کسانی که در کشور دست به سحر و جادو میزنند جلوگیری صورت گیرد. این وزارت گفته است که تعویض دادن و دم کردن مشکل شرعی ندارد، اما جادوگران خلاف شریعت اسلامی کار میکنند. از همین رو باید جلوشان گرفته شود. محمد صادق عاکف مهاجر سخنگوی وزارت امر بالمعروف و نهی عن منکر گفته است بر رؤسای ولایات هدایت داده شده ساحران و جادوگران را تعقیب نمایند و آنها را دستگیر نموده و به محاکم عدلی و قضایی بسپارند. با گفته شمار از شهروندان کابل طی چند روز گذشته تعداد از تعویض نویسان از خانه و منازلشان بازداشت و به حوزه‌های امنیتی انتقال داده شدند. یک تن از باشندگان کابل منطقه دشت برچی میگوید امروز چند تن از معتصبین وزارت امر بالمعروف و تعداد از نیروهای امنیتی یک تعویض نویس و چند تن از زنانی را که برای گرفتن تعویض آمده بودند بازداشت و به حوزه انتقال دادند. معذرت غواړم د الله نه توبه کوم او چې دا توبه مې خدای قبول کړي. نه څوک غرضارو نه دا کار کوو. این در حالی است که پیش از این وزارت امر بالمعروف و نهی عن منکر اعلان کرده بود که با حکم رهبری این وزارت تمام تعویض نویسان را از مراکز ولایات و شهر کابل جمع‌آوری نموده و به محاکم عدلی و قضایی می سپارد. پیش از این عاکف مهاجر سخنگوی وزارت امر بالمعروف و نهی عن منکر امارت اسلامی نیز گفته بود که جادوگران خلاف شریعت اسلامی فعالیت می کنند و باید جلو آنها گرفته شود. وی همچنان افزوده بود که تعویض و دم مشکل شرعی ندارد، اما به شکلی که شریعت جواز داده باید به همان شکل انجام شود و در حال حاضر برخی از افراد آن را به یک وسیله تجارتی مبدل کردند. گفتنی است که بازار تعویض نویسی در افغانستان بخصوص در شهرهای بزرگ بسیار گرم است. مشتریانی که بیشترشان را زنان تشکیل می دهد در بدل یک تعویض از 500 تا 10,000 افغانی نیز می پردازند. از سوی دیگر برخی شهروندان کشور نیز فعالیت‌های ساحران را برای جامعه و مردم زیانبار می دانند و بر ممنوع شدن فعالیت‌های آنان تاکید می‌ورزند. یک تن از باشندگان شهر کابل گفته است کسانی که همین کار را مسلک خود جور کردند و می‌خواهند پول مردم را بیجا و بی مقصد از جیب‌های مردم بکشند و به خاطر هر بهانه و دلیلی که است به خاطر سحر و جادو مکمل باید جلو آنها گرفته شود. نو دینه معلومیږي چې حتماً د دې په عوض کې یا د دې لپاره یو کار کیږي او تعویض ورته کیږي. یکی دیگر از باشندگان شهر کابل میگوید که ساحران میگویند 4 مغز بیاورید، بادام بیاورید، تخم مرغ و خرما بیاورید، پول نقد بدهید که ما همین کارهای شما را اجرا کنیم.
و مردم هم به دلیل کم سوادی و بیخبری از دین به این چنین اشخاص مراجعه می کنند. عالمان دین نیز سحر و جادو را از نگاه دین اسلام حرام می دانند. عالمان دین می گویند که این مسئله سبب فساد و خرافات در جامعه می شود. یک تن از عالمان دین در کابل گفته است جادوگری، سحر و فالبینی از نظر شریعت اسلام حرام است و از جمله منکرات بزرگ به حساب می آید و سبب نشر خرافات در میان مسلمانان می شود. این در حالی است که شمار از شهروندان افغانستان به علت نداشتن آگاهی و کمبود دانش فریب می خورند و به تعویض نویسان رجوع می کنند. با پرداخت مبلغ‌های انگفتی از آنها برای حل مشکلاتشان کمک می طلبند. بنا به دلایل شرعی که وجود دارد، وزارت امر بالمعروف و نهی عن المنکر با کمک و همکاری قماندانی‌های امنیه کابل و ولایات و همکاری باشندگان محل این ساحران را شناسایی نموده و بعد از تحقیق و بررسی آنها را به زندان می اندازد. باشندگان کابل و ولایات از این کار وزارت امر بالمعروف و نهی عن المنکر امارت اسلامی ابراز خرسندی نمودند و خواهان ادامه این روند شدند تا باشد دیگر کسانی که به این کار مردم را فریب می دادند جلوشان گرفته شود. عاکف مهاجر سخنگوی وزارت امر بالمعروف می گوید اگر کسی این عمل را انجام دهد با ارگانهای عدلی و قضایی معرفی و با آنان برخورد قانونی صورت خواهد گرفت. سخنگوی وزارت امر بالمعروف و نهی عن المنکر گفته است شمار جادوگرانی که تا حال بازداشت شدند در ولایات و مرکز بیش از 100 تن هستند. تنها در شهر کابل تاکنون 67 جادوگر که بخش از آنان زنان هستند دستگیر شدند و بیشتر آنان به ارگانهای عدلی و قضایی معرفی شدند. وی می گوید هرچند تاکنون رقم کسانی که در این پروسه جمع‌آوری گردیدند دقیق مشخص نیست، اما تاکنون بیش از 100 تن را شناسایی و به مراجع عدلی و قضایی معرفی نمودیم. عاکف مهاجر می گوید وزارت امر بالمعروف و نهی عن المنکر سزا و جزا به دوش ندارد. به محکمه معرفیشان می کند و محکمه نظر به گناه سحر و جادو چه سزایی را به آنها در نظر گرفته است نمی داند. صراط الذين صراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رسول الله. موصوف در ادامه اضافه کرده است در میان ساحرین تعداد زنهایی که کار سحر و جادو را می کردند بسیار کم بود. اکثریتشان را مردان تشکیل می دادند. با گفته او این پروسه در مرکز و ولایت‌های کشور راه اندازی شده است و اکثر افراد جمع‌آوری شده در مرکز افغانستان و شهرهای بزرگ ولایات بودند.